امشب در 24 ادامه فشار حداکثری واشنگتن بر تهران با تحریم وزیر نفت ایران. همزمان با اعتراض جمهوری اسلامی به سفرای 3 کشور اروپایی، عراقچی مذاکره غیر مستقیم با آمریکا را تایید کرد. حمله هوایی اسرائیل به پایتخت سوریه، رسانه‌ها میگن هدف دبیرکل جهاد اسلامی بوده. و همزمان با سفیر نماینده ویژه ترامپ به روسیه با پیشنهاد آتشبس 30 روزه با اوکراین، پوتین گفته با اصل پیشنهاد موافقه، اما باید به صلح پایدار منجر بشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در تازه‌ترین گام از برنامه فشار حداکثری واشنگتن بر تهران، وزارت خزانه‌داری آمریکا ساعتی پیش محسن پاکنژاد، وزیر نفت دولت پزشکیان رو تحریم کرده. دلیل این تصمیم انتقال میلیاردها دلار از درآمد حاصل از فروش نفت ایران به نیروهای مسلح جمهوری اسلامی اعلام شده. در همین حال در ایران وزیر خارجه با تایید مذاکرات غیر مستقیم از طریق عمان گفته ادامه گفتگوهای غیر مستقیم انجام شدنیه. به گفته عباس عراقچی، تهران در حال همکاری با آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای برای بررسی یک ایده جدید برای حل مسائل موجوده. همزمان وزارت خارجه ایران به دنبال برگزاری نشست غیرعلنی شورای امنیت سازمان ملل درباره برنامه هسته ایران، سفرای 3 کشور بریتانیا، فرانسه و آلمان رو احضار و به اونها اعتراض کرده. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، حالا بعد از دریافت نامه زمزمه‌های جدیدی داریم از ایران میشنویم. هنوز من کامل نفهمیدم بالاخره حاضر به مذاکره هستن یا نه، مستقیم یا غیر مستقیم؟ بر اساس اون چیزی که در رسانه‌ها در داخل ایران نوشته شده، جمهوری اسلامی، وزارت خارجه جمهوری اسلامی بنا داره تا بعد از بررسی نامه و اون چیزی که آقای ترامپ از جمهوری اسلامی خواسته یک واکنش مناسب و درخور نشون بده. 24 ساعت داره میگذره و طبعاً انتظار میرفت که یک واکنش اولیه‌ای ما از سمت جمهوری اسلامی بشنویم که چه جوابی رو خواهند داد به نامه آقای ترامپ، ولی هنوز این رو نشنیدیم و میگن که باید بررسی‌های بیشتری رو انجام بدن. در عین حال آقای عراقچی داره به مذاکرات غیر مستقیم اشاره میکنه و میگه که همواره احتمال و امکان انجام مذاکره غیر مستقیم مشخصا از کانال مسقط وجود داشته، امری شدنی است و رد نمیکنه. و البته این به این معنا نیست که در حال حاضر از طریق مسقط با واسطه‌گری عمان جمهوری اسلامی داره با ایالات متحده صحبت میکنه. این حرف به این معنا نیست. به این معناست که این کانال همواره وجود داشته، الان هم میتونه وجود داشته باشه و جمهوری اسلامی میتونه ازش استفاده بکنه. در تمامی سالهای گذشته ما شاهد این کانال مسقط بودیم. حتی در دوران بایدن چند هفته، چند ماه بعد از اعتراضات زن زندگی آزادی که خب بسیار همچنان در خارج از ایران اعتراضات ادامه داشت، دولت ایالات متحده تحت فشار بود تا واکنش‌های بیشتری رو نشون بده. همون زمان از طریق همین کانال مسقط دولت بایدن داشت با جمهوری اسلامی راجع به مسائل هسته‌ای صحبت میکرد. در برهه‌های تاریخی و زمانی مختلفی از این کانال استفاده کردن. نه فقط این کانال، از سوئیس، از کشور سوئیس هم برای پیام بردن یا پیام دادن استفاده کردن. بارها خود جمهوری اسلامی این کارو کرده. شبی که الاسد رو زدن این کارو انجام دادن. پس این که الان راجع به مذاکرات غیر مستقیم اینا بخوان صحبت بکنن به این معنا نیست که اتفاق تازه‌ای افتاده یا یک مذاکرات تازه‌ای در جریان هست. واکنش به نامه هنوز برای ما روشن نیست. گفتن در دست بررسی هست. و نکته دیگر بسیار ناخشنودند از آنچه که روز گذشته در شورای امنیت سازمان ملل متحد اتفاق افتاد. سفرای کشورهای خارجی رو، کشورهای اروپایی رو احضار کردند. میدونیم که به خواست 6 کشور از 15 کشور عضو شورای امنیت اون جلسه دیروز برگزار شد راجع به بررسی میزان غنیسازی اورانیوم. جمهوری اسلامی اصلا از این خوشش نیامده. این رو که گام اول دارن میبینن فرداد برای اینکه مکانیزم ماشه بخواد فعال بشه. آقای بقایی سخنگوی وزارت خارجه همین امروز پنجشنبه به این نکته اشاره کرده که بعیده که کشورهای اروپایی نفهمند که دارن چه کار میکنن و نفهمند که ما چه جواب سختی راجع به اقداماتشون خواهیم داد و بعیده که اون
تبعات و اون جوانب جواب ما رو در نظر نگیرند و بخوان برن سمت فعال کردن مکانیزم ماشه، اینها همه حالت اخطار و تهدید در زبان آقای بقایی روشنه. فردا هم میدونیم در پکن قرار هست که روس‌ها، ایرانی‌ها و چینی‌ها بنشینن راجع به مسائل هسته‌ای صحبت بکنن. به ابتکار چین داره این مسئله برگزار میشه. این نشست در سطح معاونان وزیر هست و آقای ترامپ هم همین دقایقی پیش اینجا میزبان آقای روته است، دبیرکل ناتو. آقای ترامپ راجع به این نشست پکن یک صحبت کوتاهی کرده. فردا بریم با هم بشنویم. بهتره که درباره برنامه‌های غیر هسته‌ای صحبت کنن یا درباره کاهش و کم کردن سلاح هسته‌ای صحبت کنن. من خیلی جدی درباره این با پرزیدنت پوتین صحبت کرده بودم و اگر که انتخابات دوره قبلی توش تقلب نمی‌شد و من رئیس جمهور می‌شدم شاید به توافقی هم می‌رسیدیم با پوتین درباره دی اسکلیشن یا کاهش تنش، کاهش سلاح هسته‌ای صحبت کرده بودیم، برای اینکه قدرت سلاح هسته‌ای چنان زیاده و چنان ویرانگر هستن. الان روسیه بیش از همه داره کلاهک‌ها رو، البته چین ظرف 5 سال به اونا خواهد رسید. اونا هم دارن میسازن زرادخانه خودشون بیشتر و قوی‌تر میکنن، بنابراین ظرف 4-5 سال احتمالاً برابر خواهد بود ذخایرشون. صحبتی که میکنه راجع به نشست پکن، اون خواسته ای که به نظر میرسه داره مطرح میکنه اینه که طرفین صحبت بکنن به سمت غیر هسته‌ای شدن پیش برن. این رو بارها آقای ترامپ نه فقط راجع به جمهوری اسلامی و بحث بحران هسته‌ای ایران، بلکه راجع به کل کشورهایی که از بمب هسته‌ای دارن یا از انرژی هسته‌ای استفاده میکنن یا اورانیوم در سطح بالا غنی‌سازی شده در کشور خودشون دارن نگهداری میکنن، اینو بارها گفته که ما باید به اون سمت بریم. بحث بحران هسته‌ای و بحث انرژی هسته‌ای بحثی است که از مثلا تهدیدات محیط زیستی جدی‌تره. اینو آقای ترامپ بارها در مصاحبه‌های مختلف در طول سالیان بهش اشاره کرده. حالا در یک نگاه کلی کجا ایستادیم؟ ما از سمت ایالات متحده این نامه رو دیدیم آمد، دیروز هم راجع به صحبت کردیم، به خاطر اینکه به یک مقام سطح پایین دیپلماتیک در امارات دادند و مثلا به سر یک دولت ندادند که بیاد برسه نه دست علی خامنه‌ای بلکه دست وزیر خارجه. نامه رو نباید زیاد جدی گرفت. از طرفی ما امروز وضع تحریم‌های نفتی رو باز از سمت وزارت خزانداری، وزارت خارجه ایالات متحده داریم. وزیر نفت دولت پزشکیان رو اینها تحریم کردن. مسئله‌ش این هست که جمهوری اسلامی بخش از نفت خودش رو به نیروهای مسلح میده، میخوان جلوی این بایستند. نه تنها که بحث بودجه مطرح است که جمهوری اسلامی نفتی که میفروشه پولش رو در اختیار نیروهای مسلح قرار میده، بلکه خود نفت رو هم در اختیار نیروهای مسلح قرار میده. ایالات متحده داره با این مقابله میکنه، با اون ناوگان ارواح، با دور زدن تحریم ها تلاش دارن میکنند که صادرات نفت ایران رو به شدت کاهش بدن. باز هم تحریم کردن، دور سوم تحریم ها بود. این از ایالات متحده است که این گونه داره پیش میره. کشورهای اروپایی اگرچه که خاموشتر از ایالات متحده اند در این بحرانی که این هفته ها در سطح زبان ما شاهدش هستیم، اما اقدام دیروزشون برای برگزاری نشست شورای امنیت قابل توجه، ناراحتی جمهوری اسلامی رو هم به همراه داشته. و چین و روسیه رو مشخصا داریم. آقای لاوروف صحبت‌هایی کرده بود، اخطار داده بود راجع به نیروهای نیابتی. جمهوری اسلامی الان مثلا وبسایت خبری نور نیوز نزدیک به شورای عالی امنیت ملی اومده یک سری تئوری‌ها و گمانه‌زنی‌های برای خودش داره مطرح میکنه. مثلا میگن لاوروف میدونسته که در نامه چه نوشته شده بوده و به خاطر اینکه مخالف هست با محتوای نامه رو نداده و دادن اماراتی ها آورده. بحثا الان بسیار زیاده. باید دید عراقچی از یک ایده تازه با گروسی داره صحبت میکنه. به هیچ عنوان روشن نیست این ایده چه هست، چه گمان زنی هایی رو دارن انجام میدن، ولی میدونیم آقای گروسی چندان نظر خوشی به این تلاش جمهوری اسلامی الان نداره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. پاتریک کلاسون، پژوهشگر ارشد در استودیو واشنگتن در استودیو ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای کلاسون ترجمه همزمان ما رو نمیشنوه، بنابراین من سوال‌ها رو از ایشون به انگلیسی میپرسم. Mr. Clausen, there is a lot of back and forth between Tehran and Washington. There is a letter sent from the US president. Now the Iranian side is saying they might negotiate if it's not a direct conversation. How realistic اگر که گفتگو مستقیم نباشه، به نظر شما تا چند اندازه این محتمل هست که اینها وارد مذاکره بشن ایران و آمریکا؟
دولت ترامپ خودش رو به عنوان یک مذاکره کننده مؤثر و توانمند می‌بینه. بنابراین ترامپ خیلی اعتقاد راسخ داره که میتونه یه راهی پیدا کنه برای اینکه مذاکره کنه، حالا چه با روسیه باشه چه با ایران. و خب خیلی هم علاقه داره که این کارو بکنه، برای اینکه خیلی از کسانی که انتظار داشتن ترامپ وارد کمپین فشار حداکثری بشه علیه ایران رو، شاید اونها رو ناامید کنه و شاید اونها راضی نباشن از این رویکرد، برای اینکه رویکرد ترامپ اینه که تلاش کنیم بلکه یک توافقی اول بهش برسیم. حالا هر چی راجع به رهبر جمهوری اسلامی فکر کنیم، چیزی که داره میگه اینه که در طول دوره اول ترامپ یک توافقی بود، توافق برجام بود بین ایران و آمریکا و دونالد ترامپ از اون توافق بیرون کشید. و بنابراین چه تضمینی وجود داره که این بار ترامپ به توافقش پایبند بمونه؟ خب این مشکل اصلیه که اینجا داریم. هیچ کدوم از دو طرف به اون یکی زیاد اعتماد نداره و خامنه ای از این نظر درست میگه که ایالات متحده از اون توافق برجام کنار کشید، عقب کشید، ولی خب رویکرد دولت ترامپ این بود که ایران تعهدات بین‌المللی خودش رو رعایت نمی‌کنه و خب شاید داشت توافق رو رعایت می‌کرد، برجام رو رعایت می‌کرد، ولی در کنارش از تروریسم همچنان حمایت می‌کرد، منافع آمریکا رو به خطر می‌انداخت از طرق دیگر. بنابراین هیچ کدوم از دو طرف به اون یکی اعتماد نداره. دونالد ترامپ اخیراً گفتش که ترجیح میده که به توافق برسه با ایران تا اینکه اقدام نظامی کنه. به نظر میرسه که اما گزینه نظامی همچنان روی میز باشه از دیدگاه ترامپ، با توجه به اینکه ترامپ به گفته بعضی‌ها یک مقدار انزوا طلب هست تا اینکه جنگ طلب باشه. به نظر شما چقدر محتمله که آمریکا وارد تقابل نظامی بشه با ایران؟ ببینید، خب علاقه اصلی آقای ترامپ اینه که بیشتر روی مسائل داخلی آمریکا متمرکز بشه و روابط بین المللی بیشتر براش در منطقه خاورمیانه و آسیا اهمیت داره. نمیخواد که در خاورمیانه وارد جنگ جدیدی بشه و خب این رو همه میدونن که ترامپ خیلی مشتاقه که نیروهای آمریکایی رو در مقیاس کمتری در مناطقی مثل خاورمیانه مستقر داشته باشه. مثلا اونها رو در سوریه و عراق هم کاهش بده یا کاهش داده. بنابراین علاقه نداره به رویارویی نظامی با ایران. البته از سوی دیگر باید بگیم که همونطور که گفت وقتی که دستور احیای فشار حداکثری علیه ایران رو امضا کرد، گفتش که من نمیخوام این کارو بکنم ولی احساس میکنم که مجبورم. بنابراین این قابل درکه که اگر به این نتیجه برسه که مجبوره که از نیروی نظامی علیه ایران استفاده کنه، اگر که امکان صلح نباشه چنین خواهد کرد. اما خب این خواسته اولش و خواسته قلبیش نیست. ولی اگر به اون مرحله برسه، خب لازم است که آمریکا مستقیما وارد حمله نظامی بشه، چون اسرائیل هست که متحد مستقیم آمریکا هست و تا اینجا هم یکی دو حمله علیه ایران رو کرده و خیلی هم میگن که اون وقت اگر مذاکرات به جایی نرسن، اون وقت احتمالاً اسرائیل حمله میکنه و این بار تاسیسات هسته ایران رو میزنه. خب آمریکا و اسرائیل متحد هستن، ولی این به این معنی نیست که همیشه هم نظر باشن درباره مسائل. این قطعا درسته که اگر اسرائیلی ها به این نتیجه برسند که در موضع قوی هستند در قبال ایران، قوی ترین موضع اونهاست در مقایسه با ایران برای سالها و این لحظه حیاتی و بسیار مغتنمی است که به برنامه هسته ایران حمله کنه، خب دولت ترامپ با اون مخالفت نخواهد کرد. ولی از سوی دیگر خب چه کار میتونن بکنن؟ رویکرد ترامپ در مورد شماری از مسائل این بوده که به اسرائیلی ها بگه کاری که فکر میکنید لازمه رو بکنید و ما هم از شما حمایت خواهیم کرد. اما خب این طبیعتاً ترجیح اول ترامپ نخواهد بود. ممنونم از شما. پاتریک لاسون، پژوهشگر ارشد در انستیتوی واشنگتن در استودیو واشنگتن ما.
اسوسییتد پرس میگه ارتش اسرائیل ساعت پیش در حمله هوایی به دمشق خانه زیاد نخاله دبیرکل جهاد اسلامی فلسطین رو هدف قرار داده، اما حضور او در زمان این حمله هنوز تایید نشده. ارتش اسرائیل با انتشار ویدئویی از این عملیات گفته یک مرکز فرماندهی جهاد اسلامی رو بمباران کرده. پیشتر رویترز به نقل از منابعش گفته بود هدف این حمله یک فرد فلسطینی بوده. در همین حال استیو ویتکاف فرستاده کاخ سفید پیشنهاد تازه آمریکا برای تمدید چند هفته‌ای آتش‌بس غزه رو در ازای آزادی گروگان‌های بیشتر توسط حماس ارائه کرده. 4 منبع آگاه به آکسیوس گفتن این طرح برای خرید زمان مذاکره و جلوگیری از جنگ در ماه رمضان و عید پسح طراحی شده. پیشنهاد جدید شامل آزادی حداقل 5 گروگان زنده و بقایای 9 گروگان فوت شده است. حسن هاشمیان تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن با مساق هاشمیان، اول با این حمله اسرائیل به سوریه شروع بکنیم. چقدر به نظرتون حائز اهمیت هست اگر واقعا زیاد نخاله هدف قرار گرفته باشه؟ ببینید این حائز اهمیت از این که اسرائیل علاوه بر اهداف آشکاری که بر علیه فلسطینی ها داره، اهداف پنهانی بر علیه دولت جدید اسرائیل داره و 3 روز قبلش هم حمله کرد به جنوب سوریه، حدود 60 هدف رو اونجا قرار داد و اگر جمعاً ما این همه حملات رو در نظر بگیریم، این حملات برای هدف قرار دادن فلسطینیانی ضمن که رابطه بخصوص جهاد اسلامی با دولت جدید سوریه زیاد خوب نیست و جهاد اسلامی یکی از محورهای جمهوری اسلامی به حساب میاد. بنابراین اون چه که الان مهمه، اسرائیل داره تلاش میکنه مرتب مشروعیت رژیم جدید سوریه رو زیر سوال ببره و از اون سو اونطور که آهارنوت روزنامه اسرائیلی گفته میخواسته شرایط جدیدی رو در منطقه جنوب ایجاد کنه، بخصوص در منطقه جبل الشیخ که اونو به خاک اسرائیل ضمیمه کنه، ضمن اینکه به شکلی از دروزی ها حمایت کرده و امروز دیدیم که حکمت هجری رهبر دروزی ها هر نوع همکاری و گفتگو با دولت مرکزی سوریه رو رد کرد و این نشون میده که در واقع الان با این کارهایی که اسرائیل داره انجام میده به شکلی به اهداف خودش داره نزدیک میشه. ضمن اینکه باز تکرار یک جمله قدیمی از مارشال دوگل رو اینجا یادآور کنیم که گفت دولتی که نتونه از مرزهاش دفاع کنه مشروعیت نداره. الان دقیقاً اسرائیل همین کارو داره با دولت جدید میکنه، نمیتونه از آسمانش دفاع کنه و نمیتونه از مرزهاش دفاع کنه. بنابراین داره اسرائیل تکرار میکنه که این دولت جدید در سوریه مشروعیت نداره. و چقدر به نظرتون این میتونه تأثیر بذاره روی آزاد کردن احتمالی گروگان‌ها و مذاکرات صلح که چه عرض کنم آتش بسی که آقای ویتکاف داره تلاش میکنه به دست بیاره؟ آتش بسی که آقای ویتکاف مطرح کرده در یک چارچوب امور و قضای دیگه قرار میگیره، به خصوص که الان ما در ماه رمضانیم و ایشون گفته تا 20 آوریل، در واقع 20 آوریل میشه بعد از ماه رمضان و طبیعتا احتمال داره حماس و کشورهای میانجی چه قطر چه مصر به شکلی این تمدید رو بپذیرن. ولی سوال اصلی این که بعد از تمدید چه خواهد شد؟ آیا آقای نتانیاهو قبول خواهد کرد که جنگ تموم بشه و همه گروگان‌ها آزاد بشن؟ قبول میکنه که از غزه بیاد بیرون؟ این مسائلی بسیار حائز اهمیت که به اعتقاد من نتانیاهو چنین کاری رو انجام نخواهد داد و ممکنه ما شاهد درگیری ها بعد از دوره است که الان آقای ویتکوف داره مطرح میکنه. ممنونم از شما. حسن هاشمیان تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن با ما. در نیویورک دادگاه رسیدگی به پرونده طرح ترور مسیح علی نژاد همچنان ادامه داره. در جلسات قبلی دادستان جمهوری اسلامی رو به توطئه ترور مخالفان متهم کرد. خالد مهدیف یکی از متهمان به صراحت در اعترافاتش گفته که جمهوری اسلامی او رو به واسطه برای قتل مسیح علی نژاد به کار گرفته. همکارم اردوان روزبه از نیویورک از روبروی دادگاه فدرال در منهتن به ما پیوسته. اردوان، از تازه ترین ها بگو، دادگاه به کجا رسیده و میبینم که مهمانی هم داری.
خب نکته مهم اینه که هرچه ما جلوتر داریم میریم اظهارات خالد مهدیف به نظر من تکان دهنده تر میشه. فردی که از سنین بسیار پایین جرم رو آغاز کرده و به دفعات تاکید میکنه که براش هیچ اهمیتی نداشته کسانی که سوژه‌اش بودن چطور از بین میرن. اون در جای امروز در دادگاه که هنوز پرونده مهدیف در حال بررسی هستش، یعنی اظهارات اونه که امروز توسط وکلای دو متهم دیگه داره مورد پرسش و پاسخ قرار میگیره، اما به راحتی اشاره کرد که وقتی کسی رو دستور کشتن رو میداده ترجیح میداده که بشنوه چطور پشت تلفن آدم داره کشته میشه. چنین آدمی در واقع مأمور بوده برای اینکه مسیح علی نژاد بکشه. اون در جزئیات مختلفش به دفعات یاد میکنه که به واسطه از طریق آدم‌هایی که بالاتر اون دستور دادن بهش، یعنی پولاد، عمروف و همچنین نفر دیگری که در واقع امیروف، دستور دادن چطور با $30,000 پیش پرداخت اقدام به قتل مسیح علی نژاد بکنه و به دفعات تاکید کرده اونها گفتن که این پول رو از ناحیه جمهوری اسلامی گرفتن و وعده دادن که با $500,000 این قتل انجام بشه به اشکال مختلف. هنوز در دادگاه همونجوری که میبینی در این محل ادامه داره بازجویی ها، یعنی در واقع گفتگوها با عمروف و قرار هستش که اگر امروز صحبت های وکلای دیگر این متهمین تمام بشه، چون اونا دارن تلاش میکنن بگن که سطح بالاتری به لحاظ در واقع ارجحیت قرار نداشتن اون دو نفر دیگه و همه مثل هم دیگه بودن. شخصا مهدیف با شرایط موجود با توجه به امکاناتی که داشته تونسته به عدد کمتری در واقع به زندان بره. در بهترین حالت ممکنه 15 سال زندان، یعنی 10 سال و 5 سال در منهتن و در بروکلین به زندان بره. اونا تلاش میکنن که همه مثل هم بودن. اما نکته دیگری که در اینجا وجود داره بد نیست، قبل از اینکه سراغ مهمانم برم صحبت بکنم، اینه که امروز اعتراف کرد که بعد از اینکه با FBI همکاری کرده، شرط همکاریش رو آوردن همه اعضای خانواده‌اش از طریق گرین کارتی موسوم به اس گرین کارت بوده. یعنی قبول کرده دولت آمریکا به خانواده اون ویزای گرین کارت بده تا بیان اینجا و اون هم این اعترافات رو بکنه. اما در کنار من دلبر توکلی هستش، روزنامه‌نگار و کسی که در تمام این سالهای بحران از سال 2022 عملاً همیشه در کنار مسیح علی نژاد بوده و میخوام نظر اون رو راجع به این دادگاه بپرسم. خیلی دوست دارم قبل از هر چیز دلبر بپرسم که مسیح بعد از اینکه شنید یه دقیقه قصد ترور و کشتنشو دارن چه احساسی داشت؟ خیلی طبیعیه که خیلی جا خورد، خیلی شوک شد و خیلی نگران اعضای خانواده‌ای که در امریکا داره و فرزندش که در بیرون از امریکا هست شد. ولی حتی در 21 سیف هاوس، 21 خانه امنی که رفت، هیچ وقت فعالیتاشو عقب نشینی نکرد. مبارزه علیه حجاب اجباری همچنان ادامه داشت و داره. میتونی به من بگی به عنوان کسی که از نزدیک در جریان وضعیت مسیح هستی، اصلا این دادگاه چرا اهمیت داره؟ یکی از مهمترین نکته های این دادگاه اینه که این دادگاه علیه مسیح علی نژاد نیست، علیه همه زنانی هست، زنان و مردانی هست که دارن با حجاب اجباری در ایران مبارزه میکنن. تمام نقطه عطف این که جمهوری اسلامی بارها تلاش کرده مسیح رو بکشه، شروع کمپین چهارشنبه‌های سفید تو ایران بوده. مبارزه مسیح بوده که صدای صدها هزار زن دیگه از داخل ایران هست و جمهوری اسلامی شکست خورده. همونطور که در داخل ایران نسبت به مبارزه زنان علیه حجاب شکست خورد و دختران نازنین ما به راحتی الان خیلی هاشون بدون روسری میرن خیابون و ادامه میدن شکنجه، کشتن، همه چیزو وایسادن ولی ادامه میدن. همین دادگاه اینجا هم شکست خورد. به هر حال چیزی که ما میدونیم اینه که این دادگاه در نوع خودش در آمریکا برای اولین بار داره اتفاق میفته، یعنی برای اولین بار هستش که عواملی که به گفته دادستان فدرال نقش مستقیم از ناحیه جمهوری اسلامی هم داشتن داره این اتفاق میفته. از طرفی ما میبینیم کسانی هم در دادگاه‌هایی مثل اروپا محاکمه میشن ولی در نهایت آزاد میشن، مثل حمید نوری یا کسانی که مثل انیس نقاش در پرونده ترور بختیار و چیزای از این دست. تو فکر می‌کنی به عنوان یک روزنامه‌نگار آیا چنین
اتفاقی ممکنه در مورد نتیجه این دادگاه هم بیفته؟ خیلی بعید میدونم. تقریبا میتونم بگم این غیر ممکنه، چون اولا در دادگاه فدرال امریکا هست. پلیس FBI سالهاست که پیگیری کرده و ردیابی کرده گرفتن این باند مافیایی بسیار حرفه‌ای کار ساده‌ای نبود. همینطور که خود مهدیوف در دادگاه گفت از 15 سالگی این آدم جنایتکار حرفه‌ای بود. توضیح میده در یک مورد دیگه جنایتی که این انجام داد، کسی رو که استخدام کرده بود یک نفری با چاقو بکشن، گفته بود صدای اونو بذارین روی پخش که من وقتی ضربات چاقو رو میزنین صدا رو بشنوم، صدای فریاد کسی که دستور دادم کشته شده. یعنی در این حد این آدم بیرحمه، همون بیرحمی که قتل‌های زنجیره‌ای داشتن و قتل فروهرها اتفاق افتاد. اما این بار FBI اینجا هست، دادگاه فدرال امریکا هست و امکان مبادله با جمهوری اسلامی در این زمینه وجود نداره و قاتل دستگیر شده و نشسته و اعتراف کرده. این مهمترینشه. در پرونده های دیگه چنین محاکمه‌ای ما به این شکل نداشتیم. ممنونم از تو. در دادگاه فعلی این فرد تاکید میکنه به دفعات که برای اینکه با مسیح علی نژاد ارتباط برقرار کنه، حتی به عنوان کسی که درخواست پناهندگی داره بهش مسیج داده یا حتی درخواست کمک کرده بوده. همونجوری که گفته شد اون به دفعات تاکید کرده به هر نحوی مأمور بوده تا میتونه تلاش کنه و در اولین فرصت مسیح علی نژاد رو بکشه. ممنونم از تو. همکارم اردوان روزبه از روبروی دادگاه فدرال در منهتن نیویورک. این یک خبر فوری است. خب در ارتباط با نامه ارسالی دونالد ترامپ به رهبر جمهوری اسلامی خبری فوری داریم. نور نیوز خبرگزاری نزدیک به شورای عالی امنیت ملی نوشته بررسی نامه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا که دیروز توسط نماینده امارات انور قرقاش و عباس عراقچی تحویل داده شده از امروز آغاز شده. در متنی که در توییتر یا اکس نور نیوز آمده نوشته شده که برنامه بررسی نامه رئیس جمهوری آغاز شده. این نامه در 3 سطح کارشناسی، تصمیم سازی و تصمیم گیری ارزیابی و در مورد نحوه واکنش به اون تصمیم گیری میشه. این تصویری شاید روشن‌تر به ما بده در مورد اینکه آیا همچنان جمهوری اسلامی احتمال داره که به درخواست دونالد ترامپ برای مذاکره پاسخ مثبت بده یا نه. بریم به خبرهای دیگر. همزمان با سفر نماینده ویژه ترامپ به روسیه، ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری این کشور ساعتی پیش گفت مسکو در اصل با پیشنهاد آتشبس 30 روزه آمریکا در اوکراین موافقه، اما این توافق باید شرایط صلح پایدار رو فراهم کنه. پوتین در نشست مطبوعاتی که با رئیس جمهوری بلاروس داشت گفت نیروهای اوکراینی در آخرین پایگاه خود در منطقه کورسک محاصره شدند و پیش از آتشبس باید مشخص بشه که تسلیم میشن یا نه. ما با پیشنهادات برای توقف درگیری‌ها موافقیم، اما بر این اساس پیش می‌رویم که این آتشبس باید به گونه‌ای باشد که به صلحی بلند مدت منجر شود و ریشه‌های اصلی این بحران را از بین ببرد. خبرنگارمون آرش علایی از کاخ سفید با ماست. آرش، چه میشه دریافت از حرفای رئیس جمهوری روسیه؟ آیا احتمال آتشبس واقعا به صورت جدی الان وجود داره؟ خب به نظر میاد آقای پوتین هم یک موضع بینابینی رو گرفته است. ما میدونستیم که افرادی در دولت آقای پوتین مثل اولیانوف یا افراد دیگری مثل مشاورین ارشد آقای ترامپ، آقای پوتین، بهشون گفته بودند که پیشنهاد آمریکایی‌ها رو قبول نکنند. این افراد میگویند که این فقط فرصت میدهد به اوکراین برای تجدید قوا و الان در حالی که به قول این مشاورین ارتش روسیه در حال پیشروی است در خاک اوکراین و همچنین در منطقه کورسک هم به نظر میآید که به شدت به زحمت انداخته است نیروهای اوکراینی رو یا محاصرهشون کرده یا داره عقب میزند. این افراد معتقدند قبول پیشنهاد آتشبس از سوی آمریکا در واقع یک اشتباه خواهد بود. آقای پوتین امروز یک حدوداً 40-50 دقیقه قبل این کنفرانس خبری که شما پخش کردید برگزار شد، به نظر میاد یک موضع بینابین گرفته است.
میگوید با آتش بس از لحاظ اصولی موافق است. آقای پوتین میگوید آتش بس چیز خوبی است، من هم از لحاظ اصولی باهاش موافقم، اما این شرایط و این مواردی رو که آمریکایی‌ها مطرح کردند در این جلسه که آقای استیو ویتکاف به نظر میاد با ایشون داشته است، نماینده آقای ترامپ، آقای پوتین را غیر قابل قبول خوند یا گفت باید مشخص بشه. از کلمه کلریفای استفاده کردن. بعد یک چیزهای ابهاماتی وجود دارد برای آقای پوتین و گفت شاید حتی نیاز باشد که مجبور باشه با رئیس جمهوری آمریکا به طور مستقیم تلفنی گفتگو بکند. بعضی از مطبوعات مثل پلیتیکو اینجا در کاخ سفید گزارش میدن که احتمال دارد رؤسای جمهوری آمریکا و روسیه تا ساعاتی دیگر گفتگوی تلفنی داشته باشند بر همین مبنا بخوان در این باره صحبت کنند. از اون طرف در کاخ سفید اینجا ما داریم میشنویم زمزمه هایی که میگویند این یک گزینه به آقای پوتین میدهد، یا آتش بس رو باید قبول بکند با این شرایطی که وجود دارد، حالا یا با هم توافق بکنن بر سر اون آتش بسی که میخواهند اجرا بکنن، یا آمریکا الان ادامه خواهد داد به تجهیز و تسلیح اوکراین با شرایطی که الان وجود دارد. در کاخ سفید میگویند دادن اطلاعات به اوکراین از سر گرفته شده. آقای جان راتکلیف رئیس CIA به نظر می آید که با همتای روسیه خودش روز گذشته چهارشنبه صحبت کرده است در مورد مواردی که دو کشور با هم دیگر هماهنگ می‌کنند. از لحاظ اطلاعاتی حرف زدند و در این حال هم پنتاگون میگوید وسایل کمک‌های نظامی که برای اوکراین فرستاده میشد دوباره از سر گرفته شده. نشریاتی مثل دیلی تلگراف گفتن یک گزینه مشخص برای پوتین است. امریکایی‌ها دارن میگویند در یک طرف آتش بس و در واقع یک پرچم سفید در دست دارن و در طرف دیگر هم اسلحه و مهماتی که حاضرند به اوکراین بدهند. آقای مارکو روبیو وزیر امور خارجه آمریکا هم بعد از اینکه آقای استیو ویتکاف در مسکو به زمین نشست گفت الان توپ در زمین روسیه است و ایشون گفت اگر روسیه با طرح آمریکا برای آتش بس مخالفت کند خیلی چیزها مشخص خواهد شد. دقیقاً اشاره نکرد به اینکه خیلی چیزها چیست، اما می شود تصور کرد که این هم نوعی اهرم فشار به روسیه است برای اینکه این آتش بس رو قبول کند. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از داخل کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت و احمد بخشیده استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ماست. از روسیه شروع بکنیم. آقای بخشیده، چطور یافتید حرفای آقای پوتین رو تا اینجا؟ آیا نشانه‌ای می‌بینید که به شکل معنادار حاضر باشه نه فقط آتش بس بلکه صلح با اوکراین رو بپذیره؟ با درود خدمت شما و جناب آقای معماریان. خب فکر می‌کنم که موضوع روسیه که مشخص هستش و تعاملی که با آقای ترامپ هم دارن به اینکه به یک آتش بس برسن، اما مشخص در مورد آتش بس 100 روزه با اوکراین الان دو تا موضوع رو با آقای ویتکاف تا جایی که من اطلاع دارم دارن پیش میبرن که اگر این دو موضوع به یک توافق برسه احتمالاً میتونیم انتظار داشته باشیم که هم گفتگوی آقای پوتین و آقای ترامپ رخ بده و هم آتش بس 30 روزه. یکیش بحث وضعیت منطقه کورسک هستش که نیروهای اوکراین خب چه تصمیمی دارن، آیا عقب نشینی میکنن؟ از تقریبا 24 ساعت گذشته عقب نشینی های محدودی آغاز شده از سمت نیروهای اوکراین. باید ببینیم که این در واقع چه مسیری رو طی میکنه. و نکته دومی که توی گفتگوها الان در حال چاره‌زنی میشه گفت هستند اینه که موضوع کنترل کامل نیروگاه زاپاروژیا هستش، نیروگاه هسته‌ای زاپاروژیا، چون منطقه زاپاروژیا به دو قسمت، یک قسمت در اختیار روسیه هست، قسمت دیگر در اختیار اوکراین و این نیروگاه در مرز هستش. و حالا حتی توی آخرین سفری که دبیرکل آژانس انرژی اتمی هم به این نیروگاه اومد، دیگه دفعه آخر رو با هماهنگی‌های روسیه سفر کرد و روسیه انتظار داره که کنترل کامل این رو هم به دست بگیره. من فکر می‌کنم اگه این دو تا اتفاق بیفته میتونیم انتظار داشته باشیم که آتش بس 30 روزه همونطوری که پیشتر هم اعلام شده بود دیگه که تا 20 ماه مارس یا 22 ماه مارس آتش بس 30 روزه در واقع اتفاق بیفته و بعد در 9 می طرفین به امضای یک آتش بس جامع برسن.
آقای معماریان، یک نکته که هنوز مبهم هست اینه که روسیه چه امتیازاتی در این مذاکرات آتش بس خواهد داد. طرف اوکراینی کم و بیش مشخصه، حرف از این میزنن که عضو ناتو نباید بشه، فعلا امید به عضویت در اتحادیه اروپا نداشته باشه و احتمال بسیار زیاد بخشایی از خاکش رو در شرق کشور هم عملاً به روسیه واگذار بکنه. اما طرف روس چه امتیازی به نظرتون خواهد داد و چه امتیازی باید بده؟ این یکی از به نظر من نکات بسیار مهم هست، تضمین‌های امنیتی در خصوص اینکه اوکراین مطمئن بشه که در آینده حمله به صورت نخواهد گرفت. به نظر من نکته‌ای هست که در طی هفته‌های گذشته روش بحث شده، ولی خب نه مقامات آمریکایی بهش اشاره کردن نه روس‌ها. مارکو روبیو گفت در خصوص تضمین‌های امنیتی اگر که قرارداد اقتصادی در خصوص معادن مثلا بسته بشه، خود این قرارداد اقتصادی یک جنبه‌هایی داره که میتونه که برای اوکراین تضمین‌هایی رو ایجاد بکنه و خاصیت بازدارنده داشته باشه برای روسیه که در واقع بخواد که هم نکنه به اوکراین. ولی مسئله اصلی که وجود داره همین هست. الان در طی یک ماه گذشته عملاً برگ بازی برگشته روسیه که در یک حالت تدافعی تری بودش، الان می‌بینه که ایالات متحده یک جوری در کنارش هستش یا حداقل سیاستی داره که بیشتر حمایت ازش میکنه و برخی از مواردی که قرار بود قبلا در حین یک مذاکره در موردش بحث بشه و نتیجه یک مذاکره باشه، از همین الان از اوکراین گرفته شده، مثل همین موضوع عضویت در ناتو و بخش‌هایی از خاک اوکراین که روسیه درش هست. بنابراین همچنان این مسئله مبهمی هستش. به علاوه که آقای پوتین درخواست‌های دیگه هم داره که به نظر من فراتر از مسئله اوکراین هست و این مثلا از جمله این که مثلا ناتو یعنی به این مسئله اشاره کرده که باید به ریشه این بحران‌ها توجه بشه و منظورش از این موضوع این هستش که توسعه ناتو به شرق اروپا به یک نوعی در واقع محدود بشه. این چیزی هست که از ناتو میخواد. باید دید که آیا این موضوع هم بخشی از یک پکیجی خواهد بود که روسیه مطرح خواهد کرد. در مجموع می‌بینیم که بیشتر اون چیزی که ما باش مواجه هستیم این هستش که روسیه چه چیزایی رو میگیره و همونطور که شما اشاره کردین اینکه اوکراین چه چیزی میگیره و چه تضمینایی خواهد داشت برای اینکه به هر حال بتونه که ادامه بده به حیات خودش به صورت مستقل. این همچنان در حالی از ابهام هست. آقای بخشیته، از یک طرف به نظر نمیرسه که روسیه از موضع ضعف داره مذاکره میکنه. به نظر میرسه که غربی‌ها به خصوص بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ تا اندازه از استیصال و خسته از انرژی انسانی و پولی که دارن هزینه این جنگ میکنن حرف از آتش بس میزنن. در این شرایط خب ممکن این تصور به وجود بیاد که روسیه دست بالا رو داره و چقدر با این نکته میشه متصور بود که مسکو بخواد امتیازاتی بده و متحد باقی بمونه به یک توافق احتمالی. ببینید، به هم برای روسیه طبیعتاً صلح ارزشمند هستش و علاقه‌ای نداره که بخواد وارد یک جنگ دیگری بشه و همش برمیگرده انتظار اساسی که داره اینه که خب من فکر می‌کنم رو شرایطی که روس‌ها میخوان که با آمریکایی‌ها به توافق رسیدن، اینکه حالا اوکراین عضو ناتو نشه و اوکراین در واقع زمین‌هایی که روسیه گرفته دیگه برای روسیه باقی بمونه و بیشترین انتظاری که الان دارن توی مذاکرات ریاض هم مطرح بود اینه که بتونن در تحریم ها تخفیف بگیرن. آمریکایی ها این موضوع رو به عنوان اهرم فشار و به عبارتی حالا تضمین امنیتی نگه داشتن، مبنی بر این که خب اگر روسیه خوش رفتاری بکنه ظرف 3-4 سال میتونه تخفیف هایی رو در حوزه انرژی بگیره، اگرچه که روسا مایلن همین الان هم بتونن مثلا تحریم هایی که روی ایرلاین های اونها از جمله ایرفلوت هست رو رفع بکنن. اینها اون نکات مهم چانه‌زنیه که حالا هم میتونه تشویق باشه هم میتونه سیاست تنبیهی باشه. اما اون چیزی که آقای ترامپ نشون دادش اینه که صلح با دشمن بهتر از دلخوری دوستان هستش. یعنی امروز به دنبال این هست که با دشمن خودش، یعنی با دشمن ایالات متحده به تعبیر روسیه صلح بکنه و حالا اگر اروپایی ها کمی دلخور بشن هم این رو خیلی شرایط بدتری نمیدونه از اینکه اساسا این صلح اتفاق نیفته.
همین موضوع رو از جنبه دیگری شاید از ناحیه روسیه هم بتونیم نگاه بکنیم. به هر حال روسیه‌ای که امروز داره این امتیازها رو به دست میاره باید در جای دیگری او بخواد امتیاز بده و من همچنان میخوام این توجه رو جلب بکنم که حضور آقای ویتکاف به جای آقای کیت کلاک که آقای کیت کلاک نماینده آقای ترامپ در موضوع اوکراین هست، اما شما میبینید حضور پررنگ آقای ویتکاف که در امور خاورمیانه هست، هم در نشست ریاض، هم در سفری که این بار داشت، هم در سفر ماه گذشته، این میتونه جنبه‌های قابل توجهی رو هم داشته باشه. آقای معماریان، همین الان از بروکسل داریم میشنویم که حرف از این میزنن که یک مکانیزم جدیدی برای خرید سلاح در داخل اتحادیه اروپا برای همه کشورهای عضو باید مد نظر قرار بدن. لهستانی‌ها حرف از این میزنن که ایالات متحده آمریکا باید سامانه‌های پدافند هسته‌ایش رو به لهستان منتقل بکنه. چقدر به نظرتون این شرایط امروز مذاکرات آتش‌بس با روسیه روی دکترین دفاعی اتحادیه اروپا به صورت کلی‌تر تأثیر خواهد گذاشت و احتمالاً حتی برای یک برنامه دفاعی در خلأ همکاری‌های آمریکا؟ نکته بسیار مهمی هست. قطعا تاثیر خودش رو تا همین الان گذاشته و اروپا خودش رو برای یک مرحله جدیدی از به هر حال همکاری‌های منطقه‌ای و جهانی آماده می‌کنه در نوع سیستم جدیدی که درش آمریکا حضور کم رنگ‌تری داره یا حداقل اتکای اروپا به آمریکا کمتر هستش. در حال در طی 70 سال گذشته ایالات متحده اروپا اتکای زیادی داشته از نظر دفاعی امنیتی به ایالات متحده، ولی الان در شرایطی هستش که فکر می‌کنه که اگر قرار باشه که به همین وضع ادامه بده عملا میتونه که حیات امنیتی و سیاسی خودش رو با خطر همراه ببینه و سرمایه‌گذاری صدها میلیارد دلار در زمینه امور دفاعی توسط آلمان و کشورهای دیگه اروپایی در همین زمینه هست و ما قطعا شاهد یک تغییر نگرش و تغییر رفتار و تغییر سیاست‌گذاری در اروپا خواهیم بود که همین موضوع خرید اسلحه و سیستم‌های دفاعی، سیستم‌های امنیتی یکی از این موارد خواهد بود. موضوع اصلی که ما جاش مواجه هستیم این هستش که به هر حال تهدیدهایی که در واقع اروپا رو با اروپاش مواجه هست قبلا این در قالب تهدیدی برای مجموعه اروپا و آمریکا دیده میشد، ولی الان اروپا میبینه که آمریکا تهدید اروپا رو تهدید علیه خودش نمیدونه و حتی برای این تهدید حاضر چانه زنی بکنه و امتیازگیری بکنه که اساسا منافات داره با هر نوع به هر حال همکاری که قبلا داشتن. از این جهت میشه گفتش که ما دوره جدیدی رو آغاز کردیم. حالا این دوره چقدر طول بکشه و آیا این مسئله باعث خواهد شد که کلا حیات ناتو به خطر بیفته یا قرار یک پیمانهای جدیدی شکل بگیره، اینو ما نمیدونیم، ولی در حال حاضر میشه گفتش که اروپا مسیر جدیدی رو برای خودش آغاز کرد، کما اینکه مثلا در آمریکا شمالی کانادا این کارو کرده یا مثلا کشور دیگه که متحد آمریکا بودن دارن فکر ترتیبات جدیدی رو میکنن. آقای بخشیده اگر خیلی کوتاه بفرمایید، الان به نظرتون کشورهایی مثل استونی، لاتویا، لتونی، شاید مهمتر از اونها کشورهایی که حتی عضو اتحادیه اروپا و ناتو نیستن مثل مولداوی باید نفس راحت تری بکشن در سایه این آتش‌بس احتمالی یا نگرانتر بشن؟ ببینید اینکه بخوایم بگیم آتش‌بسی که اتفاق میفته میتونه برای طولانی مدت صحبت از صلح بکنیم، من فکر میکنم خیلی دشوار هست و شاید خیلی با عینک خوشبینانه باید از این نگاه تحلیل بکنیم، اما شاید بتونیم انتظار داشته باشیم که حداقل برای نزدیک به یک دهه یک فضای صلحی رو از اون صحبت بکنیم. اما به هر حال ما همین امروز هم که داریم صحبت میکنیم داریم از تقسیم صلح در رابطه با تقسیم اوکراین صحبت میکنیم، یعنی صورت مسئله پاک نشده، فقط میشه گفت که به یک حالت انجماد در میاد. همون اتفاقی که تو سال 2015 هم افتاد طبق توافق مینسک، اما دیدیم که خب خیلی هم پایدار نبود و آتش اون دوباره زبانه گرفت. من فکر میکنم باز هم این اتفاق در یک بزنگاه دیگری میتونه بیفته در اون شرایطی که هر کدوم از طرفین، حالا چه در خط روسیه اوکراین، روسیه ناتو یا روسیه آمریکا، بخوان به هم دیگه فشار بیارن. خب طبیعتا این میتونه یک پاشنه آشیل جدی باشه که البته که از سوی غرب تهدید بکنن روسیه رو یا از سوی روسیه هر کدوم میتونن دیگری رو به سیاست‌های توسعه طلبانه محکوم بکنن و دوباره تهدیدی آفریده بشه و اون تهدید بزرگتری رو رقم بزنه. ممنونم از هر دوی شما آقایون. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل در روسیه از مسکو با ما، و همینطور
امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. همطور که کمی پیشتر هم بهتون گفتم، در یک خبر فوری، خبرگزاری نور نیوز وابسته به شورای عالی امنیت ملی ایران حرف از این زده که نامه ارسالی دونالد ترامپ در حال بررسی در دستگاه‌های زیرربط در ایران هست. این خبر رو میتونید در وبسایت و شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال دنبال بکنید. این برنامه رو هم کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.